بعض از روایات توغمونه از امام صادق علیه السلام که آدم منی روایت توغمونه ایمان که بسیار ضروریه. وقتی که ما میگیم ایمان یعنی شما مؤمن گفته میشی، ایمان به قیامت داریم، ایمان به آخرت داریم، ایمان به ولایت علی علیه السلام که اولاد چی داریم، ایمان به نبوت داریم، ایمان به که داریم نماز میخوانیم، ایمان به داریم که ما روزه باید روزه بگیریم. ایمان ماه مبارک رمضان است، ایمان است اینا دیگه. والعصر ان الانسان لفی خسر والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا. یعنی ایمان را کسته آورده در قرآن، یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا کسته آورده. نشانی که یکی از نشانی های مؤمن را امام صادق علیه السلام میگه اویه که دروغ ایمان را فاسد مونه، اما تا که حسد ایمان را از بین مبره، دروغ هم کسته ایمان را فاسد مونه. از امام صادق علیه السلام پرسان کرد که ای امام مؤمن کسته آیا توقین شما امو زیشتی و پلیدی دروغ را کسته؟ گفت آیا مؤمن بخیل جور شده میتونه؟ گفت نعم. گفت آیا مؤمن اینی کار شده میتونه؟ گفت نعم. لیکن امام احمد گفت مؤمن دو چیز کسته نباید کنه، مؤمن دو چیز نداشته باید باشه، یک دروغ و یک خیانت. یک دروغ که ایمان انسان را از بین مبره، ایمان انسان را از بین مبره. امام صادق علیه السلام گفت منی مؤمن این چیز وجود نداره. البته دیگر روایت شرک رم میگه. و یک خیانت، نسبت به همسر خو انسان خیانت نکنه، نسبت به افراد دوستهای خو انسان باید خیانت نکنه. این دو گناه را امام صادق علیه السلام گفت که افرادی که مؤمن است، انسان هایی که مؤمن است با ایمان است، این دو چیز منش نیه. دیگه گناه ها ممکنه باشه که توبه کنه، حتی حسد که ایمان را از بین مبره. لیکن بعض امام علیه السلام حسد را در وسط نورد، غیبت که الغیبت اشد من الزنا است او را در وسط نورد، لیکن دروغ را که آورد. چرا ما در خدمت شما گفتم عزیزان من، دروغ یعنی یک تمام گناه ها فضایشی در من یک فضا قرار بگیره، در من یک خانه تمام دروغ کس قرار بگیره. مثلا من یک خانه 50 نفر میشنه، همینطور دروغ 50 گناه کس در من یک خانه باشه، من یک اتاق باشه، مگه چاپیشیم دروازهش دروغ است. به هر حال انسان میخواد که مو غیبت را که کدا زباد مو غیبت خود بگه من غیبت نکردم، یعنی غیبت کدا عالم مایه خب بعض اوقات شاید کشی میشه، این میگه من نکردم غیبت نکردم. لذا غیبت را که میخواد بگه من نکردم، بعض از دروغ استفاده مونه. زنا را اگر کده باشه بعضم از دروغ استفاده مونه. مزو خاطر بعض از گناه ها انسان میگرنه که بعضی از گناه اجتماعی که میگرنه دمنی عدالت مای راول برش حلف اٹھاونه که تو آیا راست میگی یا نمیگی، زنا کده تو آدم کشته فلان کده فلان کار کده تو آیا باید راست بگی. لذا انسان را که روایات را که تو مونه امروز دیش اون سوچ میکردم واقعا که مو سوسایتی از مو دزی مرض مبتلا هسته. شما تو حکین ای خو مو مسائلی که انسان اعتماد از بین مره، تنفر ایجاد مونه، اعتبار از بین مره، و توهین ها را که چی ببخشید دیگه گناه ها را که به وجود میره. یکی از گناه هایی که من معاشره ما به صورت امروز دروغ به عنوان افواه هسته، به عنوان پروپاگاندا هسته. یعنی دروغ و پروپاگاندا معنیش یک است، در فارسی میگه شایعه افکنی. خب یک نفر کاری را انجام نداده، یک نفر کاری را یک فلان کار را انجام نداده، نسبت به زود دروغ بسته مونه. بعضی از افراد هر مومنگرنی یک فرد دینی، یک فرد مذهبی که در من سوسایتی داره کار مونه، من یک سوسایتی داره زحمت داره میکشه، یک بلوک گناه، یک بلوک افواه را، صفات پست را، صفات رذیله را دزو میچسبنه. از کدام راه زنی من؟ از راه امزی افواه، از راه امزی پروپاگاندا، از راه امزی دروغ. لذا موگه که افواه و دروغ، امی دروغ را که به عنوان یک اجتماعی مرض اگر توخ کنیم، بسیاری از سوسایتی ها را نابود مون. از لحاظ اجتماعی، از لحاظ سیاسی، یک فرد در من انتخابات بال میشه، یک فرد در من الکشن که است بال میشه، اصلا هست، یعنی صالح انسان است، بسیار خوب انسان است. خب رقیب شیمای از کدام را اور خراب مونه، از کدام را نابود مونه و شخص را، از کدام را اور امو شخصیت چی را از بین مبره؟ از راه دروغ، از راه افواه زنی من. و من سوسایتی از مو چیزا هست، من معاشره خو آدم مینگرنه و آدم مینگرنه. واقعا جای تعجبی که شرم محسوس نمونه که یک شخص را تو زندگیش را نابود کردی، زندگیش را رو نابود مونی. دروغ هایی دزو که است میچسبنه، تهمت هایی که است از راه امزی دروغ استفاده مونه و شخص را از بین مبره، خانوادهش را از بین مبره. خب ایشی آهروش محسوس نمونه، ننگ که است محسوس نمونه.
امزو قاطر قرآن مگه که یکی از صفات برجسته منافق یعنی نفاق عملی کی بگی یا نفاق عقیدتی بگی و اینمی دروغ است زانی من. لذا ما کوشش کنیم که از این دروغ خود خورا معاشی خورا پاک کنیم. واقعا انسان چی ضرورت داره که ما باید دروغ بگم؟ باید یگو کار از گرفته شده آن معنی کار کسته کدوم از او که انسان برای یک دروغ دادن دروغ دیگه بیره از برای ازی که یک دروغ بگه 4-5 گناه دیگر کسته انجام بیده و خود خو نابود کنه. امزو خاطر امام حضرت رسول خدا وقتی در شب معراج رفت در میرا دید که یک نفر کت پشت خو خوابیده، یک طرفش فرشته هسته و او گرز آتشین در دیش هسته، چیمایشر کسته گاهی میزنه گاهی بینیشر میزنه که پتاخ کسته پارا میشه، طرف دیست راشی میزنه گاهی طرف دیست باز تبالی روز نشته طرف دیست چپشی کسته مور باز میزنه شیره. مگه آیا ای چی کار کرده؟ ای سخت ترین عذاب مبتلا هسته. فرشته الهی و فرشته عذاب مگه که یا رسول الله این دروغگو بوده در من اجتماع من سوسایتی، از خانه کی برم شده این دروغ میگفته، یعنی قدم خور که از خانه برم کده این دروغ میگفته. نظام ما کوشش کنیم از زنی من که این صفات رزیله را در امزی ماه مبارک که ماه تمرین است، ماه اکسرسایز است، یک تصمیم بگیریم. حتی در روایات هم ده که اونهایی که در مزاق دروغ میگه او هم بد است. یک چند موردی که جان یگو کس در خطر است، اونجا انسان اورم بسیار بنابر شرایطی انسان میتونه توریه بگه و توجیه کنه بعضی کارها را، لیکن حتی در مزاق انسان باید دروغ نگه. مو از بس که عادت مو شده بعض اوقات نه خوب در مزاق که بعضی گبار مگی اصلا نیست توجه نمونی که ما یک دروغ را گفتم، یک دروغ را کسته گفتم. یگو کس ما از گو دختر خواستگاری مونه ما از تو پرسان مونه تو علی کسته اونجی بجای دختر را کسته سربراشونه خانهشی بخشی آباد شونه خانهشی آباد شونه اونمونجی ما دیدم بعض زفرات ها دروغ گفته او بیچاره دختر زباد مویاش سفید شده و رشته ازدواج منسلک نشده از خاطر یک دروغی همسایه، از خاطر یک دروغی از بعض از رشته دارها نابود کردی دیگه او فرد را. آیا تو از قیامت خود ترس نمخری؟ تو از آخرت خود کسا ترس نمخری؟ لذا خداوند متعال مور از این گناه کسته محفوظ بیله و این ماه مبارک رمضان که گفتم تمرین است، مو طرفی از این گناه هم توجه کنی که بسیار کم طرفی دروغ ما خود ما که تحقیق کردم کم گفته شده، کتاب ها زیاد نوشته شده، لیکن این موضوع میتر تشنب باید بمونه که باز دوباره در خدمت شما که آمدیم آثار دیگه دروغ را در خدمت شما عرض منم.